پژوهش‌های جدید بیانگر تعداد بی سابقه درگیری‌های مسلحانه در نقاط مختلف جهان است که 3 سال اخیر خشونت‌آمیزترین آنها طی 3 دهه رخ داده است. همکارم با تکیه بر یک پژوهش بین‌المللی این موضوع را در گزارش خود مورد بررسی قرار داده که با هم می‌بینیم. سال گذشته جهان شاهد بالاترین تعداد درگیری‌های دولتی از سال 1946 بوده است و علاوه بر آن بر اساس تحلیل‌های صورت گرفته در رابطه با روند جدید این درگیری‌ها 3 سال گذشته خشونت آمیزترین جنگ‌ها در 3 دهه گذشته بوده است. سال 2023 یکی از خشن‌ترین سال‌ها پس از پایان جنگ سرد بود و در آن رکورد 59 درگیری ثبت شد. با این حال تمامی جزئیات این خبر بد نبود، چرا که تعداد کشورهایی که جنگ و درگیری را تجربه کردند از 39 کشور به 34 مورد کاهش یافت. سیری آستروستاد، پژوهشگر ارشد مؤسسه تحقیقات صلح اسلو و نویسنده اصلی کتاب مروری بر روندهای درگیری در جهان میگوید اکنون خشونت در جهان از زمان پایان جنگ سرد به بالاترین حد خود رسیده است. افزایش چشمگیر مرگ و میر در نبردها بیشتر ناشی از 3 درگیری بوده است: جنگ داخلی در اتیوپی، حمله روسیه به اوکراین و بمباران غزه. سال 2023 مجموعاً شاهد 122,000 کشته در جنگ بود که بیش از 71,000 نفر در اوکراین و حدود 23,000 نفر در غزه در کمتر از 3 ماه در سال 2023 کشته شدند. آفریقا همچنان منطقه‌ای با بیشترین درگیری‌ها با اراده‌های دولتی است. تعداد درگیری‌ها در آفریقا در مقایسه با 10 سال قبل تقریباً 2 برابر شده است و در 3 سال گذشته بیش از 330,000 کشته در نبردهای خونین داشته است. تعداد درگیری‌ها در خاورمیانه از 8 مورد به 10 مورد افزایش یافته و در سال 2023 تعداد جانباختگان در این منطقه تقریباً به 26,000 نفر افزایش یافته که تقریباً 23,000 مورد از این تعداد در اسرائیل و فلسطین ثبت شده است. این آمارها نشان می‌دهد که در حالی که خشونت در خاورمیانه ادامه دارد، اما اکنون درگیری‌های متفاوتی نسبت به گذشته در این منطقه در جریان است. ارقام خاورمیانه اما توانسته این امید را ایجاد کند که خشونت شدید و درگیری‌های پیچیده در کشورهایی مانند سوریه می‌تواند کاهش یابد. اما از سوی دیگر این یک نگرانی مستمر را همچنان به دنبال دارد که ممکن است ما شاهد بروز درگیری‌های شدیداً خشونت‌آمیز و خونین جدید حتی بیشتر از گذشته باشیم. از دکتر روح الله رحیم پور، پژوهشگر تاریخ و تحلیلگر سیاسی از آنتالیا دعوت کردیم تا پیرامون این موضوع گفتگوی با ایشان داشته باشیم. آقای دکتر رحیم پور، سلام و عرض ادب. آقای دکتر، با توجه به گزارشی که شنیدی، ریشه بروز این همه جنگ و خونریزی در دنیا در 3 دهه اخیر چیه و آیا امیدی به بازگشت به جهانی آری از خشونت و خونریزی و دستیابی به صلح وجود داره؟ بفرمایید. درود بر شما بینندگان محترم. ببینید، در دوره مدرنی، منظورم در اواخر قرن 20 و آغاز قرن 21، یکی از معضلات اصلی در جامعه جهانی استفاده نکردن از ظرفیت‌هایی هست که در حوزه‌های مختلف وجود داره. ما مفهومی داریم به اسم ظرفیت صلح که برپایی یک سری معیارهای بشری مورد استفاده قرار میگیرند. مثلا دموکراسی حاوی ظرفیت صلح هست، ادیان ابراهیمی حاوی ظرفیت صلح هستند، گرچه گاهی وقتها همون دموکراسی و همون دین که حاوی ظرفیت صلح هستند تبدیل به دستمایه‌ای میشن که منجر به شکل‌گیری خشونت‌ها خونریز هم میشن. تا اونجا مسئله تحریم ظرفیت مورد توجه هست، عدم استفاده کردن از
استفاده صحیح اون ظرفیت و گاهی اوقات تخریبش، مثلا شکلی دولت‌های ایدئولوژیک، شکلی دولت‌های ایدئولوژیک یعنی سوار کردن سیاست بر مبنای دین منجر به تحریف میشه، یا دولت‌های شبه دموکراتیک که مسائل ژئواستراتژیک رو مورد اولویت قرار میدن. نمونهش میشه 4 سرزمین که در یک سال گذشته نزدیک به 100,000 نفر کشته ها مال 4 سرزمین بوده: روسیه، اوکراین، فلسطین و اسرائیل. روسیه به اوکراین حمله میکنه و نزدیک به 71,000 نفر کشته بر جای میگذاره در یک جامعه که قاعدتا بایستی ظرفیت سلطه دموکراسی مورد استفاده قرار میگرفت، اما نوع استبدادی که در روس وجود داره به وضعیت ژئواستراتژیک منتهی میشه، فرامرزی میشه، فراسرزمینی میشه و منجر به اون کشتار. در فلسطین هم گونه دیگر اتفاق میفته. اگر شمار کشته شدگان اسرائیلی در عملیات 7 اکتبر رو هم در نظر بگیریم، مجموعاً در 3 ماه آخر سال 23 حدود 25,000 نفر در اونجا کشته شدند و در یک جنگ ایدئولوژیک رو شکل دادن. یک طرفش یک دولت دینی هست، دولت ایدئولوژیک هست که سیاست رو بر این سوار کرده، یعنی اسرائیل. اینها رو گفتم بخاطر بگم که ظرفیت صلح اونجاییه که باید استفاده بشه، باید از اون بهره مند بشن، از ظرفیت صلحی که در دموکراسی وجود داره و از ظرفیت صلحی که در دین وجود داره، ادیان آسمانی، تا بشه جلوش رو گرفت، در حالی که برعکسش عمل میشه. با وضعیت موجود حداقل در قرن 21 چشمانداز روشنی بابت کاهش درگیری ها و ریزی ها وجود نداره، به صورت سینوس کم و زیاد میشن، ولی پیش بینی این هست که در قرن 21 مجموع کشته شدگان حاصل از جنگ بیشتر از قرن 20 باشه. بله، با تشکر از دکتر روح الله رحیم پور، پژوهشگر تاریخ و تحلیلگر سیاسی که از آنتالیا دعوت ما را پذیرفتند.